سلام و درود گرم من به همه عاشقان فوتبال. اسم من سیناست و اینجا کانال رادیکال فوتباله. توی این کانال قرار اطلاعات و اخبار فوتبال جهان رو با هم بررسی کنیم. همچنین به مرور تاریخچه مسابقات و تیم‌ها هم میپردازیم. امروز میخوام باهاتون درباره جام ملت‌های آسیا صحبت کنم. یکی از معتبرترین رقابت‌های جهانی فوتبال که هر 4 سال یک بار توسط کنفدراسیون فوتبال آسیا AFC در کشورهای مختلف این قاره برگزار میشه. این مسابقات با حضور 24 تیم منتخب آسیا صورت میگیره. اولین دوره این رقابت‌ها در سال 1956 میلادی در کشور هنگ کنگ و با شرکت تیم‌های کره جنوبی، اسرائیل، ویتنام و هنگ کنگ برگزار شد و در نهایت با قهرمانی کره جنوبی به پایان رسید. این رقابت‌ها 4 سال قبل از جام ملت‌های اروپا برگزار شد و از قدیمی‌ترین رقابت‌های قاره‌ای فوتبال محسوب میشه. تاکنون 17 دوره از این مسابقات برگزار شده و تیم ملی ژاپن با 4 عنوان قهرمانی در سالهای 1992، 2000، 2004 و 2011 پر افتخارترین تیم قاره آسیا است و بعد از این تیم ایران و عربستان با 3 عنوان در تعقیب ژاپن قرار دارند. دوره قبلی این رقابت‌ها سال 2019 به میزبانی امارات برگزار شد و تیم ملی قطر با غلبه بر ژاپن برای اولین بار قهرمان مسابقات شد. در دوره قبلی برای بار اول از کمک داور ویدیویی استفاده شد چون توی جام جهانی 2018 VAR تاثیرات مثبت خوبی از خودش به نمایش گذاشت و کنفدراسیون فوتبال آسیا را متقاعد کرد تا از VAR در این مسابقات استفاده کنه. همچنین بازی رده‌بندی توی این دوره از مسابقات حذف شد و کاپ قهرمانی مسابقات هم تغییر شکل داد. این رقابت‌ها علاوه بر حماسه و جذابیت‌های خاص مربوط به فوتبال، با وجود تماشاگران، فرهنگ و هویت ملی کشورها را هم نمایان می‌کنه. در انتها با توجه به رشد فوتبال در مناطق مختلف آسیا و افزایش سرمایه‌گذاری‌های هنگفت به خصوص در کشورهای حوزه خلیج فارس و اعتماد کشورهای شرق آسیا به استعدادهاش، برگزاری جذابترین رقابت در همین دوره و دوره‌های بعدی امکان پذیره. علل خصوص که کشور قطر میزبان این دوره است و کشورهای آسیایی با این پیشرفت قطر انتظاراتشون از سطح برگزاری این رقابت‌ها بسیار بالا رفته. اگه ویدیو رو دوست داشتی دکمه لایک رو بزن و نظرت تو برام کامنت کن. اگه از این سبک ویدیو خوشت اومد دکمه سابو بزن تا ویدیوی بعدی رو بتونی ببینی. خوشحال و پایدار باشی. خدا نگهدارت.